از نظر شما همکاری‌های تاجیکستان و استونیا در بخش معارف چگونه است؟ ما تا هنوز هیچ کدام همکاری رسمی میان دانشگاه تالین و دانشگاه‌های تاجیکستان نداریم. از این رو ما برای دیدار با نماینده‌های دانشگاه‌های تاجیکستان آمدیم تا پیدا کردن طرح‌های مشترک را بررسی کنیم. امیدواریم بعداً قراردادها امضا کنیم. هر یک همکاری از چیزی بسیار مشخص شروع می شود. این ابتکار از جانب استونیا گرفته شد؟ بله، این ابتکار دانشگاه تالین است. چرا ما این کار را میکنیم؟ استونیا یک کشور کوچک است، اما ما احساس میکنیم که برای همکاری با دانشگاه‌ها و مرکزهای پژوهشی نیرومند هستیم و تبادل دانشجویان و عالمان برای ما خیلی مهم است. در عین حال بیش از 10 سال شد که ما عضو اتحاد اروپاییم و در زمینه تبادل دانشجویان تجربه نسبتاً کافی داریم. ما می‌خواهیم این تجربه را وسیع‌تر کنیم و برای همین ما امروز اینجا هستیم. collaborative area, and that's why we just have a right here. How the student exchange or the همکاری دانشگاه تالین و دانشگاه ملی تاجیکستان صورت میگیرد؟ مثلا چگونه یک دانشجوی تاجیک میتواند تحصیل خود را در دانشگاه تالین ادامه دهد؟ Yes, there have to be first there have to be an agreement signed. پیش از همه باید میان این دو دانشگاه قرارداد به امضا برسد. یکی از برنامه‌ها اراسموس پلوس است که از سوی کمیسیون اروپا دستگیری مالی می شود. خوب برنامه تعلیمی برای تبادل دانشجویان مشخص می شود. بعدا دانشجویان می توانند به دانشگاه تالین سند سپارند و ما می توانیم دانشجویان و هیئت علمی خود را اینجا فرستیم. امیدواریم که این چیز در آینده صورت می گیرد. If both sides exchange their students and also academic staff, so hopefully this is what will happen in future. Does someone apply? آیا کسی بیرون از دانشگاه ملی تاجیکستان هم میتواند به دانشگاه تالین حجت سپارد؟ برای مثال پس از ختم مکتب میانه؟ Yes. At Tallinn University we have roughly 5% of our student body. بله، 5% دانشجویان دانشگاه تالین از کشورهای خارجی می باشند. نه تنها برای برنامه‌های تبادلی بلکه در برنامه‌های پرره این دانشگاه تحصیل می کنند. برای این ما خیلی برنامه‌های تعلیمی با زبان انگلیسی داریم. آیا شما برای آنها بورسیه می دهید یا از حساب خودشان باید بخوانند؟ زمانی که قرارداد امضا می شود، مسئله هزینه تحصیل را هم در میان می گذاریم. دانشجویانی که بر اساس این قرارداد به دانشگاه تالین می آیند، پول تحصیل را نمی پردازند. دانشگاه ما بعضا در مورد تأمین خوابگاه هم کمک می کند. در عین زمان دانشجویان امکان دارند که از سازمان‌های گوناگون بورسیه دریافت کنند. کدام تخصص‌ها را برای دانشجویان تاجیک پیشنهاد می‌کنید؟ در این مورد حالا گفتن بر وقت است، ولی ما امروز اختصاص حقوق بین المللی را بررسی کردیم. غیر از این ما برنامه‌های دیگری معتبر به زبان انگلیسی داریم. صفت تعلیم در سیستم معارف ما در اولویت قرار دارد. اختصاص‌های دیگری را به مانند فیلمسازی و تکنولوژی اطلاعاتی از برنامه‌هایی میباشد که ما میتوانیم پیشنهاد کنیم. Thank you very much, Mr. Titland. Thank you. Thank you very much.